میدونم که از تو هستم، به تو برمیگردم. سر اون عهدی که بستم به تو برمیگردم. با همین دل شکستم به تو برمیگردم. همه دار و ندارم به تو برمیگرده. همه عشقی که دارم به تو برمیگرده. من تموم اعتبارم به تو برمیگرده. بذار بگم با زبون ساده، همین حسین حسین هم هست، سرم زیاده. خدا اجازه شو به هر کسی نداده. خدا اجازه شو به هر کسی نداده. نماز شکر من زیاده، خدا به من حسین داده. خدا به من حسین داده.